سلام دوستان گرامی و در ویدیو قبلی در مورد کانستنت صحبت کردیم و امروز میخوام در مورد PHP strings یا PHP string function یا built-in function هایی که یا توابعی که از قبل ساخته شده در مورد string یا رشته ها در PHP بحث بکنیم به شکل بسیار کلی و فانکشن ها یا توابعی که خیلی عمومیت دارن و براتون میخوام نشان بدم. اول میرم یک فایل جور میکنم strings.php بعدش هم مثل میشه میخوام تایتل رو نوشته میکنیم strings in PHP چون اینم که strings رو به یادتان هست چون ما در مورد وریبل صحبت کردیم اگر یادتان نمونده بس دوباره ریکپ میکنیم. string نوی از وریبل یا string نوی از وریبل هست. اول یک وریبل میسازیم greetings سلام how are you مطمئنم که یادی همتون هست. این وریبل greetings مون است که به نوش string است. نوش ضرور نیست که در PHP مشخص بکنیم و همین که نوشتیم وارد دبل کد ایره string چیز میکنه PHP دیتکت میکنه یا قبول میکنه به عنوان وریبل به عنوان string. بعضی از فانکشن های خیلی کلی یا به شکل عمومی خیلی مهم هستن در PHP یا PHP string فانکشن هستن یا توابعی که در مورد string یا رشته ها هست میخوام براتون نشان بدم. یک خیلی مشهور از strlen است یا string length است که length یا طولی می رشته string برامون نشان میده. از این بسیار راحت میتونیم استفاده بکنیم. نوشته میگیریم فقط echo strlen فانکشن رو نوشته میگیریم داخل قوس وریبل greetings مورد ما فقط چیز میگیریم $$. کنترل اس. حالا میریم میبینیم که چیکار کرد. کنترل رفرش میکنیم. فایل ما کدام بود؟ میبینید 20 نوشته شد اینجا. به این معنی است که لنت این استرینگ من 20 است. میخوام کد درش بکنم. سلام تنها که چیزا براتون نشان بدم. چندها سلام کنترل سیو 5 تا. یعنی به این معنی است که حرف سلام یا استرینگ سلام ما 5 تا حرف است. حروفش SALAM 5 تا است. اگر فاصله بدیم کنترل سیو بکنیم دوباره رفرش کردیم 5 ما چند تا شد؟ 6 تا شد. به این معنی است که وقتی از فانکشن strlen استفاده می‌کنیم همون اسپیس ها یا فاصله هایی هم که میگذاریم چه میکنه؟ محاسبه میکنه. سلام how are you کنترل سیو دوباره میبینیم 19 تا شد. به این معنی است که 5 تا اینجاست، یک فاصله اینجا 6 تا، 3 تا اینجا هواست و فاصله جمع حرفایی که در اینجا داریم مجموعش محاسبه میکنه. استرینگ هر زمانی که خواستید لنت یا طول یک استرینگ را محاسبه بکنید بسیار راحت از فانکشن strlen یا string length استفاده کنید. فانکشن دومی که خیلی موارد کاربرد داره str یا string word count هست. خودمون برای ما آوردش string word count که از تعداد حروف کلمات ما را حروف نیم کلمات ما را در داخل اون string محاسبه میکنه که چند تا کلمه داریم. دوباره از echo استفاده میکنم، از فانکشن استفاده میکنم و greetings ما را یا وریبل greetings ما را کپی میکنم اینجا میگذارم سیمپلن و اینجا یک echo br یک خط جدید یا یک لاین بریک پرینت میکنم که تفاوتش را ببینید. 19.4 به این معنی است که در string length ما لنت string ما رو بر ما پیدا کرد و در قسمت دوم که از string word count تعداد کلمات رو چند تا کلمه داریم داخل این string ما سلام او آریو 4 تا 1 2 3 4.
اینم از این طریق میتونیم که چند تا ورد یا کلمه بگذاریم در داخل یک استرینگ رو واسطه بکنیم. و فانکشن سومی که میخوام براتون نشون بدم چیز است، str rev استرینگ ریورس هست یا به شکل برعکس کردنی استرینگ یا رشته ما. میخوام نشان بدم که چطور کار میکنه. یک وریبل دیگه میگیرم در اینجا به خاطر این تنها جی میدیم براش. سوری باید این نام درست کنیم که بیشتر قابل فهم باشه. به خاطر همیشه وقتی که ما باید یک وریبل روشن کنیم، یک وریبلی درست یعنی که قابل فهم باشه، بی‌معنا نباشه، بهتر از. به خاطر هم در کد نویسی هم برای کسای دیگر کد ما رو بخونم بسیار کارشون راحت بکنه. حالا میریم از این فانکشن استفاده میکنیم، echo str reverse و name. لاین بریک هم اینجا کپی میکنم که این در خط جدید کپی شد. بعد از درست شد. حالا میریم میبینیم که چی بود. نام ما حامد است و میبینید DAMHA برعکس پرینت کرد یا ریورسش کرد. احمد بود و یه چی کرد DAM دمه که میبینید برعکسش یا ریورسش کرد. از طریق این میتونیم چی بکنیم؟ پرینت کنیم. یک فانکشن دیگه هم براتون میخوام نشان بدم. ویدیو ما طولانی شده کمی و فانکشن آخری که میخوام براتون در این ویدیو نشان بدم replace هست. string replace که است اگر بخوایم یک کلمه ما رو عوض بکنیم یا چند کلمه ما رو بخوایم عوض بکنیم از فانکشن string replace استفاده میکنیم. درست است؟ اول میگم echo درست نام فانکشن replace حالا باز چی رو میخوای ریپلیس بکنی؟ اول چیز رو میخوایم نشته بکنیم. درست؟ بجای سلام اول اونجا سلام داریم، من سلام نشته میکنم، میگم بجای سلام کاما ایلو نشته بکنم. درست است؟ دوباره کاما میدم، استرینگی عمومی ما رو ما هرچی که خواستیم اینجا نشته میکنیم. او آریو و اینجا هم سلام نوشته میکنم، سلام اومم. خب در اینجا گفتیم که ریپلیس بکن. چی رو ریپلیس بکن؟ سلام رو ریپلیس بکن. با چی ریپلیس بکن؟ با ایلو. اگر پرینت بکنم خروجی ما یا آوتپوت ما با جایی که سلام در اینجا نوشته شده باید ایلو نوشته بشه. درست است؟ سیو میکنیم، کنترل اس، میریم براوزر. متوجه شده؟ تغییرات را باشه که برای قابل فهم بودن بیشترش که خواندن درست خوانده باشه. من اینجا یک تگ بیار میدم. Hello, how are you guys? It looks to be so good. اگه بجای سلام ما چی را پرینت کردیم؟ میل و روایی هست دیگه خواستیم آی میخوام بنامش هیچ فرق نمیکنه. منتها چه چیز آمیم است. اول نوشتن فانکشن که string replace هست و دوم چی نمیخواید ریپلیس بکنید، با چی میخواید ریپلیس بکنید. در سه تا آرگومنت داریم. آرگومنت اولی what do you want to change؟ اوکی سلام. what do you want it to be replaced؟ چی نمیخواید ریپلیس بکنید. the third argument is your completer string your sentences whatever you think whatever you put it. اوکی هرچی میگذارید. سه تا آرگومنت چرا تبدیل میکنید؟ با چی میخواید تبدیلش بکنید؟ با آرگومنتی هستی ما که ما جمله ما هرچی که است او را میگذارید. فکر کنم
درست است. همین 3-4 تا فانکشن خیلی مهم و کاربردی است، چون ما هنوز در مورد فانکشن یا تابع صحبت نکردیم و اینا بیلتن فانکشن یا تابع از قبل ساخته شده در PHP است. در مورد کاستم فانکشن یا تابعی که خودی ما بسازیم انشالله صحبت خواهیم کرد آهسته آهسته و در ویدیو بعدی احتمالاً در مورد عملکردها یا operators صحبت خواهیم کرد. Goodbye and see you guys in the next tutorial.